رج 104 رو میخوام شروع بکنم. رج 104 خودش توی چند مرحله بافته میشه. برای مرحله اول من میام نخ رو متصل میکنم از این فضایی که رنگ روشنم رو وصل کرده بودم و یه اتصال کافی هستش توی این بخش. خب حالا میام اینجا پایه میبافم. پایه هم پایه کوتاه هستش. یک سری از پایه کوتاه ها پایه معمولی هستن و یک سری پایه برجسته. قلاب رو میبرم زیر این گلبرگی که اینجا دارم، نخ میگیرم و یک پایه میبافم و بعدش میام داخل این حلقه 3 تا دونه پایه میبافم. 1 2 و 3. باز هم میام اینجا، ببینید قلاب رو میبرم زیر این گلبرگی که اینجا دارم، یک پایه کوتاه برجسته و داخل این فضا 3 تا پایه کوتاه معمولی. باز هم اینجا یک پایه کوتاه برجسته و اینجا 3 تا پایه معمولی. دوستان این بافت رو من ادامه میدم تا برسم به این قسمت. وقتی که بافتم رسید به این مرحله، قلاب رو میبرم زیر داخل قسمتی که ببینید این نخ روشن متصل شده. همینجا نخ رو وصل میکنم و انتهاش رو کات میکنم. قراره که مرحله دوم رج 104 رو با هم دیگه تمرین بکنیم. من تا قبلش یه توضیحی در رابطه با تعداد پایه ها بدم. ببینید دوستان، ما باید اینجا 69 تا پایه کوتاه بافته باشیم. یعنی مجموع پایه کوتاه های معمولی و برجسته میشه 69 تا. اما برای رج جدید ترجیح میدم یکی دو جا رو علامت گذاری بکنم برای اینکه بافت رو بهتر متوجه بشید. ببینید 1 2 3 4 و 5 گلبرگ پنجم رو میخوام علامت بزنم. پایه برجسته ای رو که روش بافتم، ببینید گندمیش میشه اینجا و از این سمت هم همین کار رو قرار انجام بدم. 1 2 3 4 و 5 ببینید پایه برجسته روش گندمیش میشه این قسمت. دوستان حالا مرحله جدید رو باید توی حد فاصله این 2 تا مارکر ببافم. قراره که پایه هم پایه متوسط باشه. میتونم نخ رو متصل کنم و 2 تا زنجیره بزنم یا اینکه از ابتدا به شکل پایه متوسط ببافمش. ببینید من یه حلقه میزنم روی قلاب، میام اینجا. این پایه‌ای که مارکر گذاشتم رو کار ندارم، میام اینجا. 3 تا پایه داریم دیگه. از پایه اولش شروع به بافت میکنم. خب من مجدد بافت بزنم. پایه هم پایه متوسط هستش گفتم. 3 تا پایه اینجا داریم. روی هر کدوم یک پایه متوسط میزنم. میرسم به این پایه برجسته. اینجا هم یک پایه متوسط میبافم. باز هم اینجا شروع میکنم به بافتن پایه متوسط و این کار رو انجام میدم، تکرار میکنم تا برسم به این قسمت. خب دوستان، من این پایه های وسط رو بافتم. فقط در رابطه با تعدادش یه توضیحی رو بدم. ببینید 3 تا پایه این قسمت داخل این حلقه بود دیگه، روشون بافت میزدم و بعد یه دونه هم روی این پایه برجسته. یعنی تو این فاصله ما 4 تا پایه میبافتیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 و 8. از اینجا تا اینجا 8 4 تا میشه 32 تا و 3 تا پایه هم اینجا بافتم. 32 و 3 میشه 35 تا پایه. ببینید دیگه من روی این قسمتی رو که مارکر گذاشتم بافت نمیزنم. نخم رو سفت میکنم و کات میکنم. پس اینجا 35 تا پایه بافتم. اما مرحله سوم رج 104. ببینید دوستان، من میام توی هر رج یه تعدادی از پایه های ابتدا و انتهایی رو نمیبافم. الان اینجا میام پایه اول، دوم و سوم رو رها میکنم. قلاب رو میبرم زیر گندمی پایه چهارم و نخم رو متصل میکنم. من میخوام از ابتدا به شکل پایه کوتاه ببافم. خب ببینید 1 2 3 3 تا رو رها کردم و 4 رو میبافم. حالا میام روی پایه های بعدی یکی یه دونه پایه متوسط میبافم تا برسم به این قسمت و کارم رو توضیح بدم. خب من این بخش رو بافت زدم. تعداد پایه هایی که اینجا بافتم 30 تا پایه هستش و میام یه تعدادی پایه هم از این انتها نمی بافم. ببینید دوستان، من رج قبلی 35 تا پایه بافتم. توی این رج گفتم 3 تا پایه از اول رها میکنیم، 2 تا پایه هم از انتها رها میکنم، 30 تا پایه رو این وسط می بافم. منتها یه توضیح کوچولو بدم به دوستان تازه کار. ببینید
الان ممکنه شما اینجا رو نگاه بکنید ببینید اینجا 3 تا پایه مونده که 1 2 3. نه دوستان، گندمی پایه، ببینید پایه‌ای که سوم هستش رو من اینجا بافتم، پس 3 تا پایه به حالت عمودی باقی مونده، اما 2 تا گندمی. این رو دقت بکنید که تعداد پایه هاتون دقیق بشه. توی این رج من 5 تا پایه کم کردم، 3 تا از ابتدا و 2 تا از انتها، اما تو هر طرف ببینید 3 تا قسمت عمودی پایه باقی مونده که باعث میشه کار من کاملا قرینه بشه. و مرحله بعدیش رو دیگه من ترجیح میدم جلوی تصویر نبافم و توضیحش رو بدم. ببینید میام توی رج‌های بعدی هم عین این کار رو تکرار میکنم. باز میام اینجا، ببینید این رج رو میخوام ببافم، 1 2 3 تا پایه از اینجا رها کردم و این بار 25 تا پایه میبافم تا این قسمت. رج بعدی میشه 20 تا پایه، رج بعدی میشه 15 تا پایه، رج بعدی میشه 10 تا پایه و در رج انتهایی هم من 5 تا پایه میبافم و این کار رو توی 4 گوشه بافتم انجام میدم. قراره که مرحله آخر رج 104 رو توضیح بدم. ببینید دوستان، این رج پایه های ما تلفیقی هستش از پایه های کوتاه و متوسط که حالا توضیحش رو میدم. برای شروع میام این قسمتی که نخ سبز رنگ من متصل شده، پایه کناریش رو در نظر میگیرم و نخم رو وصل میکنم. بعد میام این بخش، روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم قرار پایه متوسط ببافم، پس نخ میگیرم روی قلابم، وارد این فضا میشم و مجددا نخ میگیرم و پایم رو تکمیل میکنم. حتما هم از همین پایه اول شروع کنید، هیچ پایه ای رو دوبار نبافید و هیچ پایه ای رو هم نبافته رها نکنید. به همین ترتیب پایه هم پایه متوسط هستش تا برسم به این قسمتی که مارکر گذاشتم و تعداد 16 تا پایه باید ببافم اینجا. خب من پایه های این بخش رو بافتم، گفتم که تعدادشون باید 16 تا پایه باشه. وقتی که رسیدم به پایه ای که ببینید مارکر گذاشتم، این پایه رو نمی بافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام این رجی که ببینید بعدترش بافته شده، پایه اول رو رها میکنم، پایه دوم رو می بافم. گندمی پایه اول ببینید دوستان اینجا هستش، من اینجا رو رها میکنم، گندمی پایه دوم که میشه اینجا بافت روش انجام میدم. از اینجا به بعد پایه هایی که میبافم پایه کوتاه هستش، دوباره 2 تا دونه زنجیره میزنم، میام اینجا، ببینید گندمی پایه اول رها میشه، روی دومی یه پایه کوتاه، بازم 2 تا دونه زنجیره و میام اینجا، این گندمی پایه اول هست، این دومی. اگر هم شما به جای پایه متوسط ابتدای رجتون 2 تا زنجیره زده باشید، باز هم ببینید این زنجیره دومی که شما اینجا دارید اون میشه گندمی پایه اولتون، باز اون رو رها میکنید، روی بعدی بافت رو انجام میدید. این قسمت رو یه کوچولو حواستون باشه که بافتتون دقیق در بیاد. خب من این کار رو باید انجام بدم تا برسم به این قسمت وسط بافتم. رسیدم به این قسمت بالا، ببینید باز هم گندمی پایه اول رها میشه، روی گندمی پایه دوم من بافت میزنم، 2 تا دونه زنجیره میزنم و از این سمتم باز پایه دوم رو انتخاب میکنم. ببینید این پایه اول من از این سمت که گندمیش میشه اینجا، این پایه دومه که گندمیش میشه اینجا، قلاب رو میبرم زیرش و نخ میگیرم و پایه کوتاه میبافم. تعداد حلقه هایی که اینجا با 2 تا زنجیره تشکیل شده ببینید 1 2 3 4 5 6 7 7 تا توی این سمت کارم هستش و 1 دونه توی مرکز بافتم هستش. حالا میام این سمت، بعد تکرار میکنم این بافتی رو که اینجا توضیح دادم، 2 تا زنجیره میزنم، ببینید میام یک رج پایین تر، این گندمی پایه اوله، این گندمی پایه دوم. خب من این نخ رو تمیز نکردم، یه مقداری میپیچه، دوباره 2 تا دونه زنجیره میزنم، میام عین این بافت رو تکرار میکنم تا این بخش. خب من این سمت کار ببینید حلقه ها رو بافتم، 1 2 3 4 5 و 6. حالا میخوام حلقه هفتم رو ببافم که 2 تا زنجیره میزنم، میام اینجا پایه‌ای رو که مارکر گذاشتم رد میکنم، شروع میکنم بافتن پایه های بعدی. دوستان از اینجا به بعد دوباره پایه ها باید پایه متوسط بافته شه و 16 تا پایه متوسط اینجا میبافم. خب
من اینجا 16 تا پایه متوسط رو باز هم بافتم. میام اینجا ببینید این قسمتی که نخ رج قبل متصل شده رو رها میکنم روی پایه کناریش. قلاب رو میبرم داخل و فقط یک اتصال لازم انجام بدم و نخ رو سفت میکنم و کات میکنم. خب گفتم که این بافتی که اینجا انجام دادیم مرحله پایانی رج 104 هستش. وقتی که روی 4 گوشه بافتم این کار رو انجام بدم رسیدم به انتهای رج 104 رو.